10 تا از بهترین کشورهای جهان برای مهاجرت در سال 2018 را بشناسید. با من احسان بیگی از کانال پرشین کت همراه باشین. سلام و وقتتون بخیر. به یکی دیگه از ویدیوهای پرشین کت خوش آمدید. دنیا در سال 2017 اتفاقات بسیار بدی از نظر مهاجرت افراد جنگ زده و ستم دیده تجربه کرده و به طور معمول در سال 2018 افراد بسیار بیشتری تصمیم به مهاجرت خواهند گرفت. اگر قصد مهاجرت دارید، باید بدانید که تصمیمی که می‌خواهید بگیرید یک تصمیم دراز مدت است. باید برای خانواده خود برنامه ریزی کنید. پیشنهاد می‌کنم که در ادامه با بهترین کشورها برای مهاجرت در سال 2018 آشنا شوید. در این ویدیو به 10 تا از بهترین کشورهای دنیا برای مهاجرت در سال 2018 می‌پردازیم. لطفاً تا آخر این ویدیو با ما همراه باشین و فراموش نکنید که ویدیوهای ما را لایک کرده و کانال یوتیوبی پرشین کت را سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای جدید ما با خبر شوید. شماره 1. کانادا. کانادا بی تردید یکی از بهترین کشورها برای دانشجویان و متخصصان است. کانادا درپای خود را به روی مهاجران باز کرده است. برنامه‌های مهاجرتی این کشور خیلی دقیق و کامل است و به کسی که واجد شرایط باشد به راحتی ویزا داده می شود. اگر قصد مهاجرت به کانادا دارید، باید بدانید که کانادا در طی سالیان متمادی به دلیل سیستم مراقبت بهداشتی عالی، سیستم آموزش عالی، تجارت خوب و پتانسیل رشد شخصی بهترین کشور برای مهاجرت در سال 2018 شناخته شده است. شماره 2. استرالیا. استرالیا به عنوان یک کشور مهاجرتی شناخته می شود و اقتصاد رو به رشد خود را مدیون مهاجران است. مهاجران نسل دوم و سومی وجود دارند که برای خود در استرالیا خانه پیدا کردند. به راحتی می توانند در عرض 8 تا 12 ماه PR بگیرند که یک مزیت اضافه است. اگر قصد مهاجرت به استرالیا دارید، باید بدانید استرالیا در زمینه تحقیق و توسعه جلودار است و فرصت‌های شغلی بی‌پایانی دارد. کیفیت بالای زندگی را نیز به فهرست اینکه چرا استرالیا بهترین کشور جهان برای مهاجرت است اضافه کنید. شماره 3. نیوزلند. نیوزلند دارای بالاترین امتیاز در زمینه سرمایه اجتماعی است. همچنین این کشور به خاطر مردم مهربان خود، زندگی شهروندی عالی و پشتیبانی از شبکه‌های اجتماعی شناخته شده است. تعادل کار و زندگی در این کشور جالب توجه است. نیوزلند دارای مناطق خوش‌منظره‌ای که در سطح جهان معروف است و آب و هوای عالی در طول سال دارد. اگر قصد مهاجرت به نیوزلند دارید، باید بدانید کیفیت زندگی و مقرون به صرفه بودن مراقبت‌های بهداشتی کشور نیوزلند را به عنوان گزینه‌ای محبوب برای دانشجویان و متخصصان حرفه‌ای در حال کار تبدیل کرده است. سیستم آموزشی این کشور از بهترین هاست، زیرا به خوبی سازمان یافته و ساده است. شماره 4. کشور آلمان. کشور آلمان دارای تعدادی از قدیمی ترین دانشگاه‌های جهان است و کیفیت آموزشی این کشور بسیار بالاست. نرخ جرم و جنایت در این کشور کم است و به دلیل فرصت‌های خوبی که در اختیار افراد قرار داده می شود، باعث شده است که به یکی از بهترین کشورها برای مهاجرت تبدیل شود. اگر قصد مهاجرت به آلمان دارید، باید بدانید آلمان در مقایسه با سایر کشورهای اتحادیه اروپا پایین‌ترین سطح بیکاری را دارد. برای کسانی که ویزای شنگن دارند، آلمان همیشه گزینه اصلی است. شماره 5. انگلستان. کشور انگلستان یک مرکز پیشرو در زمینه آموزش عالی است. این کشور تعدادی از بهترین کالج‌ها و دانشگاه‌های جهان را در خود جای داده است. از آنجا که مردم از سراسر جهان به آنجا می‌آیند،
فردی که در بریتانیا است به خوبی در معرض دید قرار می‌گیرد و می‌تواند تجربه‌های زیادی به دست آورد. اگر هدف شما از مهاجرت به انگلستان تحصیل باشد، باید بدانید که مدرک تحصیلی که در انگلستان به فرد اعطا می‌شود، دارای سطح بالایی است و فرصت‌های شغلی این کشور برای رشته‌های پزشکی و مهندسی بسیار بالاست. شماره 6. مکزیک. مکزیک کشوری محبوب در میان گردشگران و مهاجران است و به نظر می‌رسد جای خوبی برای مهاجرت باشد. اگر تصمیم مهاجرت به مکزیک دارید، خوب است بدانید در مکزیک هزینه زندگی پایین و آب و هوای گرمی دارد. به علاوه فرهنگ خوش آمدگویی، مکزیک را به یکی از بهترین کشورهای جهان برای مهاجرت همراه با خانواده تبدیل کرده است. شماره 7. ایسلند. ایسلند با جذابیت‌های زیبای طبیعی و منظره‌های چشمه‌های تمام عیار و صرف نظر از اینکه در سال 2017 به عنوان شاخص صلح جهانی تبدیل شده است، مکانی فوق‌العاده برای زندگی است. در واقع خطرات امنیتی در ایسلند ناچیز است. اگر به فکر مهاجرت به ایسلند هستید، از طبیعت شگفت انگیزش لذت خواهید برد. شماره 8. فنلاند. اگر آرامش و امنیتی که در کانادا و ایسلند وجود دارد برای شما کافی نیست و هنوز در مورد امنیت شخصی خود نگران هستید، مهاجرت به فنلاند میتواند بهترین گزینه برای شما باشد، زیرا جایی بهتر از فنلاند نمیتوانید پیدا کنید. این کشور امن‌ترین کشور جهان است و همچنین پایتخت آن هلسینکی بهترین شهر جهان برای زندگی است. شماره 9. نروژ. نروژ به شمال اروپا خیلی نزدیک است، اما دقیقاً در شمال اروپا قرار ندارد. اما اگر این منطقه قابل زندگی، امن و وسوسه انگیز باشد، برای مهاجرت به نروژ سرد بودن خیلی هم مهم نیست. بله، درست است، نروژ کشور امنی است و ظاهراً وسوسه انگیزترین کشور جهان است. نروژی‌ها اوج هیجان و لذت را در کشور خود تجربه می‌کنند. اگر به این کشور مهاجرت می‌کنید، قطعاً یکی از شانس‌های زندگی خود را تجربه می‌کنید. شماره 10. کاستاریکا. کاستاریکا شادترین کشور جهان است و برای افراد زنده دل بسیار مناسب است. کاستاریکا یکی از کشورهای دوستدار محیط زیست است و مکانی مناسب برای مهاجرت افراد دوستدار محیط زیست. همچنین اگر تصمیم به مهاجرت به کاستاریکا دارید و یا می‌خواهید با فرزندان خود مهاجرت کنید، این کشور بسیار مکان مناسبی برای مهاجرت است و در کنار مکزیک یکی از بهترین کشورهای جهان برای مهاجرت همراه با خانواده است. با تشکر از اینکه با ما در این ویدیو همراه بودیم. لطفاً جهت حمایت از ما ویدیوهای ما را با دوستان خود در شبکه‌های اجتماعی شیر کرده و کانال یوتیوبی پرشین کت را سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای جدید ما با خبر شوید. تا ویدیوی دیگر، خدا یار و نگهدارتان.